در نماز ممکن ریا میکند یک آدم، اولش ظهر نماز بخواند، اول صبح نماز بخواند، وضو بگیرد تا مردم این را خوب بگوید. اگر این نماز را برای اینکه مردم ما را خوب بگوید گفتیم و خواندیم ریا میشود، ریا اعمال را باطل میکند. اما در روزه ریا وجود ندارد. چرا عزیزان ما؟ به خاطر این که اگر در روزه ما ریا بکنیم، در انظار مخلوق، در انظار مردم روزه میگیریم، اما در خفا میخوریم. امینی که ما روزه را هم در خفا میگیریم، پنهانی میگیریم، به تنهایی میگیریم و هم در انظار مردم میگیریم، معلوم است که کاملا برای خدای متعال است. لذا صاحب روزه خیلی زیاد. و من شما عزیزان و برادران عزیز خود را توصیه می کنم، تا در این دنیا هستی برادر و خواهر، توبه کن از اعمال گذشته خود، پشیمان شو. و اگر پشیمان نشدی و اگر به این مثلا لجاجت پیش رفتی، نماز را ترک کردی، ای جانهایی که نماز نمی خوانی، ای کسانی که نماز را ترک می کنی، قرآن عظیم الشان فرمایش میکند الصلاة عمود الدين، نماز ستون دین است. من صلیها فقد قام الدين و من ترکها فقد هدم الدين. هر کس نماز را برپا بدارد دین را برپا داشته، و هر که نماز را ترک کند گویا دین را خراب کرده. پس درباره نماز برادران و خواهران عزیز ما، به خاطر خدا به هوش بیا، به فکر بیا. تن وقت نماز تو چقدر وقت سورا در شبانه روزی میگیرد؟ تمام تن نماز تو نیم ساعت طول نمی کشد. تمام نماز پنج وقته تو نیم ساعت را در بر نمی گیرد، در حالی که تو 24 ساعت در شبانه روزی 24 ساعت است. ای عزیزان ما، 24 ساعت را، 23 ساعت و نیم ساعت دیگر را اگر به طلب دنیا، به طلب آسایش، به طلب راحتی میروی، چی میشود که نیم ساعت را برای خدای متعال که خالق ما و شماست، رازق ما و شماست، پروردگار ما و شماست، در روز قیامت در پیشگاه خلق اولین و آخرین، کسی که نماز را ترک کرده اعمالش به دست چپش داده میشود. ویل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، وای بر کسانی که در نماز خود سهلنگارن. این قرآن، آیه قرآن است. ویل للمصلين، وای بر حال کسی که در نماز خود سهلنگار باشد. پس عزیزان ما، در نماز خود سهلنگار نباش، در گرفتن روزه خود سهلنگار نباش، فریب شیطان را نخورید، فریب هم دیگر را نخورید، فریب بچه های نادان و جاهل روزه کن. به زندگی خود رحم کن. اگر در پیشگاه خدای متعالا در بین خلق اولین و آخرین، از روز حضرت آدم خلق ده در پایین روزه های دنیا اگر جمع شود در یک صحنه و تو نامه اعمالت به دست چپت باشد، نیکوکاران به دست راستش داده می شود، در روز قیامت همه و همه از غیب هم دیگر با خبره کی در پیشگاه خدا نیکوکار و چی کسی در پیشگاه خدا گناهکار است. روز قیامت، عالم بعد از مرگ، عالم قیامت دیگر تمام شدنی نیست عزیزان ما. انشاءالله اهل بهشت همیشت و لاقات در بهشت هست که دیگر در بهشت هیچ گونه تلاش، کوشی، زحمت کشی راه ندارد. انچه خواسته باشه خدای متعال برایت آماده میکند. اما اگر کسانی که در بین جهنم میرود، حالا ممکن که پس فکر بکند بین جهنم رفت میمیریم، نه، در روز قیامت دیگه مردن وجود ندارد. این گوشت‌های بدن اهل جهنم می‌سوزد، خاکستر می‌شود و حکم خدای تعالی دوباره دوش می‌آورد و می‌سوزد. می‌سوزد که می‌سوزد. ما بیشتر از این وقت شما رو متصدی نمی‌شم عزیزان من. بسیار خوش آمدید که امروز در موقع وعده خود آمدید. انشاءالله امیدوارم در عید سعید قربان هم در اول وقتی اعلام می‌شود حضور به هم رسانید. یک دیگه نمازگزار را به زحمت و به مشقت نیندازید و پیغمبر خاتم صلوات.
مبارک شد انشاءالله که نماز روزش قبول شد همینطور که در تحصیل میان برادرای عزیز مدرسه امام جعفر صادق هم دیم یعنی برادرها که از نماز این خلاص شد یعنی مبارکی دارم تابیدن های بعدی خداوند یاد نگهدارشون باشد باز بخیر از بازار از این طرف طرف مباشرشون ویدیو دارین انشاءالله که جور و سلامت